امروز میخوایم با هم دیگه یه خورشت بادمجون همراه با گوشت درست کنیم. با من همراه باشیم. مواد لازم: بادمجان 3 عدد، گوجه 1 تا 2 عدد، گوشت 300 گرم که بهتر از گوشت گوسفندی همراه با استخون و دنبه استفاده کنیم. پیاز 1 عدد خرد شده، رب گوجه 1 قاشق غذاخوری، لیمو 2 عدد، نمک 1 قاشق چایخوری، فلفل قرمز نصف قاشق چایخوری، عصاره گوشت نصف 1 بسته، زردچوبه 1 قاشق چایخوری و زعفران حدود 2 قاشق غذاخوری دم شده. برای شروع اینجا من روغن گذاشتم داغ بشه، پیازم رو بهش اضافه میکنم. این خورشت رو میتونید با گوشت مرغ هم درست کنید. من گوشتم رو اضافه کردم به همراه یکم از فلفل قرمز، یکم زردچوبه و خیلی کم نمک. گوشتم خوب تفتش میدم، بعد به همراه 2 لیوان آب میذارم تا کامل بپزه. بادمجوناتونم سرخ کنید تا آخر کار به گوشتمون اضافه کنیم. اینجا اندازه 2 تا لیوان آب به گوشتم اضافه میکنم و میذارم با حرارت کم حدود 2.5 تا 3 ساعت کامل بپزه. خب الان بادمجونمون رو مقداری سرخ میکنیم. وقتی سرخ شد گوجه‌رم کنارش سرخ میکنیم، بعد با یکم آب میذاریم تا کاملا بپزه. خب الان من بادمجون‌ها رو سرخ کردم، از توی تاوه در میارم و رب رو توی همون تاوه سرخش میکنم به همراه نمک و باقی ادویه ها. خب من اینجا یکم آب به ربم اضافه میکنم. بادمجونم اضافه میکنم و میذارم با حرارت کم بادمجون و گوجه پخته بشه. گوشتم هم که پخته شد اینا رو توی ظرف جداگانه میریزم یا تو همین ظرف گوشت رو بهش اضافه میکنم. خب الان در ظرف میذارم و میذارم با حرارت ملایم. بادمجونم حدودا 30 دقیقه بپزه. الان بادمجون گذاشتیم کاملا پخت، گوشتم هم پخته. گوشت رو به بادمجون اضافه میکنم و میذارم با هم دیگه چند تا جوش بزنه همراه زعفران و آب لیمو. شما میتونید آب قوره رو جایگزین آب لیمو کنید. الان میذاریم خورشتمون چند تا جوش دیگه بزنه و غلیظ بشه. خب اینم از خورشت بادمجانمون کنار یه برنج قالبی. امیدوارم که درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. شما میتونید خورشت بادمجونتون رو به جای گوشت از مرغ هم توش استفاده کنید.